دوستان درود. سفرنامه آقای سحاف‌فاشی رو از انزلی تا مسکو، برلین و لندن خوندیم و الان در لندن و ادامه سفرنامه. دوشنبه 28 لندن. دیروز چون یک شنبه بود همه جا بسته بود به جز باغ عامه که محل تفرج است. دیگر جایی برای مشغولیت مردم نیست. میگویند جمعیت لندن 9 کرور است و در این جشن 2 مقابل می شود. اینک مشغول جمع‌آوری آذوقه هستند. هنوز من درست بلدیت ندارم، در هر قدمی باید بپرسم. کوچه ها شبیه یکدیگر است، شهر وسیع، جمعیت زیاد. ابدا ممکن نیست کسی پیاده برای کاری برود. هر خیابانی 3-4 فرسنگ است. نهایت شخص نیم فرسنگ بتواند پیاده برود. باغ عمومی لندن را اگر کسی بخواهد درست سر و ته آن را ببیند پیاده ابدا ممکن نیست. بلکه سواره هم قدری مشکل است، زیرا که خستگی می آورد. هر کس نرفته باشد به لندن نمیتواند به تصور آورد، چون که هر کس مقابل شهر خودش فرض می کند یا 10 مقابل. در این 5 روزه که شب و روز بیرون بودم هنوز جایی را بلد نشدم. سه‌شنبه 29 لندن. دیشب رفتم به تماشاخانه آمپیر. حقه‌بازها یکدیگر را به طرف هم می اندازند. هر نقطه ای از بدنشان به هم می رسد فوراً جذب می نمایند. مثلا یکی خوابیده پاهایش به هوا بود، دیگری یک نفر را معلق زنان می پراند. کف پایش به کف پای آن شخص که خوابیده بود می آمد و می ایستاد. از این قبیل بسیار است. هر کاری را به انتها رساندند. مردم تا نزدیک سحر در خیابانها می گردند. هر کس به خیال خود است. چهارشنبه اول محرم لندن. دیشب برای ملاقات جناب ناصرالملک به مهمانخانه‌ای که منزلشان بود رفتم. وقتی که بیرون آمدم یک نفر جوان انگلیسی میخواست برود در کالسکه. مرا که دید بدون هیچ سابقه‌ای ایستاد و تکلیف نمود که برویم مشروبی بخوریم و داخل کالسکه شد. به دکان مشروب فروشی رسیدیم. داخل شد. در تمام دکان‌های مشروب فروشی اینجا دخترکانی به داد و ستد مشغولند، منتخب شدی و خوشگل که مشتریها را بفریبند برای خوردن مشروب. و جمعیت اغلب به مهمانخانه‌ها به واسطه وجاهت دختران میفروش است. باری دختر میفروش 2 گیلاس مشروب ریخته، من خوردم. خواستم پول بدم، حریف نگذاشت. گفت پولت را در جیب خود نگه دار و هر وقت میخواست پول بدهد دست میکرد از جیب شلوار مبلغی پول بیرون آورده که مخلوط بود از طلای و نقره و مس. پول مشروب را داده بعد میریخت به جیب. از این دکان بیرون آمده به کالسکه نشسته تا باز به دکان شراب فروشی رسیدیم. همچنین 2-3 جا رفتیم. قریب 3 ساعت با هم بودیم. حریف مست و بدپیله شد و به من گفت تو چرا پول نمیدهی؟ وقتی که میخواستم پول بدهم میگفت پولت را نگه دار. تا اواخر شب که یک نفر از رفقایش رسیده با او صحبت میکرد، من گفتم این شخص مست است و من خوابم میآید. سرش را گرم کن تا من بروم و پا را به 2 گذاردم، فرار کردم. کالسکه طلبیده به منزل رفته خوابیدم. امروز استوانی بزرگی است. میگویند لایق تماشاست. قبل از ظهر با راه آهن رفتیم. محل چمنزاری است. جمعیت فراوان بودند. چون من بلد نبودم دنبال یک نفر انگلیس را گرفته رفتم. 1 لیره پول بلیط برای دخول دادم و تقریبا 1 لیره با آن انگلیس نهار خوردم. قریب ساعت 15 تومان خرج کردم و ابدا تماشایی نداشت. 3-4 اسب را روی چمن می دوانیدند. به قدر 2 میل مسافت است. فقط تماشایی که داشت این بود که متجاوز از 2-3 هزار نفر ایستاده فریاد می زدند که فلان مبلغ به فلان مبلغ مال فلان برای فلان نمره است. در حقیقت یک مجلس قماری بود که کرورها آن روز برد و باخت شد. مشماش لیره برد و باخت می شد. قدر در آفتاب ایستاده چیزی نفهمیده خسته شدم.
مراجعت به لندن نمودم. بعد فهمیدم ممکن بود من هم در میان همان مردمی که ایستادند مجانی بایستم و 1 لیره هم ندهم، چون آن شخص انگلیسی 1 لیره داد و داخل شد. من به گمانی که این نقطه بهترین نقاط است و حال این که همگی یکی بود، آن شخص آن پول را به جهت قمار داده بود. پنجشنبه 2 محرم، لندن. امروز عصری رفتم به عمارت بلور از استادیوم ویکتوریا. با راهن می روند. در بیرون شهر لندن است. درجه دوم 2 شیلینگ می گیرند. برای رفتن و برگشتن این بنا محل بزرگی است که سقفش پنجره و شیشه انداختند. خیلی جای با صفایی است. بالا و پایین محل گردش است. اسباب‌های عالی دارد و هر کجا که محل تفرج است دخترها اسباب می‌فروشند و ممکن نیست کسی از دست اینها به در رود. لابد چیزی می‌فروشند. اقسام اسباب تماشا موجود است. و هر نقطه باید پول داد و داخل شد و دید. شب را آتشبازی مفصلی نمودند. هفته 1 شب آتشبازی می‌کنند که مردم جمع می‌شوند و موزیک می‌زنند. الی 4 ساعت از شب گذشته مشغول می‌باشند. بعد مراجعت به لندن می‌نمایند. جمعه 3 محرم، لندن. امروز خبر تازه‌ای نبود جز اینکه شب شد. با چند نفر دخترها به قهوه‌خانه رفتیم. هر یک چیزی خوردند. وقت خواب عذر خواسته رفتم در خیابان. دچار دختری مست شدم. بازوی مرا گرفت و اصرار داشت که مرا به کار بگیر. آنچه من منکر شدم او اصرارش زیاد شد. بعد از همه نوع تفره رسیدیم به درب خانه‌ای که تاریک بود. به محض ایستادن پلیس حاضر شد. گفت اینجا چه می‌کنید؟ گفتم هیچ، مریضی را همراهی نمودم. گفت این چه عملی است که کردید؟ من چون هیچ کاری نکرده بودم گفتم فهمیده حرف بزن، من کاری نکردم. کبریت روشن کرده گفت این است. معلوم شد دختره در ضمن صحبت با من ایستاده شاشیده است. گفتم آب از بالا ریختند. گفت خیر، شاش است. در این بین دختر پا به دو گذارده فرار نمود. من گفتم من که عمل را نکردم، بگذار ریده باشد. چه کنم؟ پلیس از این حرف خندیده خصوصیت در میان آمد. جلوی خانه را هر روز خدمتکاران با پارچه ابر و آب گرم و صابون میشویند. مثل شیر سفید است. در چنین جایی چگونه می شود شاشید؟ شنبه 4 محرم، لندن. امروز قبل از ظهر به راهن نشسته به طرف پاریس حرکت کردم. قیمت بلیت درجه دوم از لندن به پاریس در راهن و کشتی یک سره 10.5 تومان است. تا لب دریا قطار آهن می رود و 2 ساعت راه است. و این راه معروف به راه نهاوی هاست که ارزانتر است و به کشتی نشستیم. اکثر مردم که مطلع بودند خوراکشان همراه بود. من بلدیت نداشتم. رفتم در اتاق سفره‌خانه نشستم و غذا خوردم. 6 وسخال گوشت و 2 سیب زمینی دادند. 1 تومان پول گرفتند. به همان قناعت کرده دیگر نطلبیدم. 4 ساعت کشتی حرکت نموده. بعد به خشکی رسیدیم. 3 ساعت دیگر هم راهن است که به پاریس رسیدیم و در یک مهمانخانه منزل نمودم. پس در این اتاق منزل گرفتیم به روزی 1 تومان. شب را برای گردش بیرون رفتیم. جهت شام خوردن به دکانی رفتیم. خیلی عالی بود. قدری گوشت پختی و سیب زمینی آوردن. پیش خدمت فضولتاً یک قاچ گرمک بریده جلوی من آورد. خجالت کشیدم بگویم نمیخورم. 2-3 غذا داد. لیره انگلیس را دادم. 7 فرانک به من داد. 1 فرانک هم به خودش دادم. شام امشب 3 تومان و 8 قران برای من تمام شد. سخت است برای ایرانی مفت چریده این مخارج گزاف. یک شنبه 5 محرم، پاریس. امروز در خیابان شانزلیزه مردم به یکدیگر گل می‌اندازند. یکی از عیدهای بزرگ است. خیلی سخت می‌گذرد ندانستن زبان فرانسه. شخص ایرانی را دیدم. حکایت شام شب را گفتم. بعضی دکان‌های ارزان را نشان داد که به 7-8 قران می‌توان غذا خورد. خیلی ممنون شدم.
اگر روزی 100 تومان برای دیدن خرج کنم، آنقدر دلتنگ نیم که برای خوراکی خرج می شود. کسی که بره یکی 1 تومان خورده است، حالا چگونه یکی 50 تومان می تواند خورد؟ باری در پاریس به هر قهوه خانه که شخص می رود، حتماً باید مقداری هم به پیش خدمت بدهد، به رسم انعام. اگرچه لندن هم همین حالت را دارد، لکن مثل اینجا حتمی نیست. در اینجا گاه می شود که شخص یادش می رود اسباب خجلت است. باری امروز چون راه زیاد رفته بودم، پایم به شدت درد می کرد. ملکی پوشیدم. چند قدمی که در خیابان راه رفتم، دیدم تمام مردم به پای من نگاه می کنند. لابد برگشته به منزل کفش نرمی خریده پوشیدم. الفیه شلفیه را در کوچه های پاریس محرمانه می فروشند که اگر پلیس ببیند مانع می شود. شخصی در خیابان اظهار نمود که این قوطی الفیه شلفیه است. قیمتش 3 فرانک است. من هم چانه زده به 1 فرانک خریدم. در ضمن صحبت که دستش بود، قوطی گنجفه را به من داد و پولش را گرفت. من هم در جیب نهاده رفتم. وقتی که به منزل رسیدم، بیرون آوردم، دیدم 1 دسته گنجفه منحوس است که 1 عباسی قیمت ندارد. نتیجه بزرگی گرفتم از این که آنچه که منع کردن نباید جلوش رفت که زیان دارد. و اگر این عمل صحیحی بود، پلیس منع نمی کرد. عمل پنهانی و دربستی و خلاف همین عاقبتش است. دوشنبه 6 محرم، پاریس. امروز چون عید بود و تمام دکاکین بسته بود، به جز خیابان شانزلیزه و تماشای خانم‌ها چیز دیگری نبود. سه‌شنبه 7 محرم، پاریس. امروز رفتم به منار ایفل. 1 نفر ایرانی هم همراه من بود. تا الی مرتبه دوم رفتیم. برای هر نفری 2 فرانک دادم. آن بالا پس از تماشا 2 فنجان چای، 2 تیکه نان خوردیم، 4 فرانک دادیم، 2-3 نقطه تماشا کردیم. 4-5 فرانک دادم. 3 دفعه کالسکه روز سوار شدیم، 3 تومان دادم. 1 شربت خوردم، 8 قران دادم و قص علی‌هذا. تا شب قریب 20 تومان مخارج شد. مقصود از نوشتن اینها این است که اگر رفقا 1000 تومان پول دارند، میل فرنگ نکنند و خیالاً همه نوع سوغات نخرند. هر کس مسافرت نامه نوشت، به جز تعریف چیز دیگری نبود و هر کس شنید به هوس افتاد. باری فرنگستان تعریفی ندارد به جز چراغ‌های و خیابان‌های خوب. خانه‌هایش مثل قفس است، بی هوای و خوراکشان بد و گران. هر کس فرنگ را بخواهد ببیند، چراغ بسیار روشن کند و ظروف زیاد اجاره نماید، دورنما را هم پشت ذره‌بین نگاه کند، باقی پولش را به جیب خود بیندازد، مثل فرنگ می‌بیند. من اگر برای تحصیل پول نبود، هرگز به فرنگ نمی آمدم که گوشت سگ بخورم و 2-3 هزار تومان هم به گدایی خرج نمایم و مثل حمالان شهر هم گذران کنم. چهارشنبه 8 محرم، پاریس. کماف سابق مثل دیوانه ها تا نصف شب گردش نموده، بعد به منزل رفته خوابیدم. شخصی در راه گفت بیایید برویم یک جایی. گفتم کجا؟ گفت خانه فاطمه. قریب 100 دختر لخ ببینید و عیش میکنید. گفتم چه باید کرد؟ گفت 1 لیره باید داد. گفتم عکس آنها را خیلی دیدم، همان کفایت است. این مجالس و محافل پول کار نکرده میخواهد. حکایت 1 یا 2 لیره نیست، سر به 10 لیره میزند. پول من بیچاره باید بهای نان و گوش برود. در حقیقت هر فرسخی که طی میکنم 1 عباسی اجرت من است که عاید میشود. پنجشنبه 9 محرم، پاریس. امشب به لندن مراجعه میکنم. باز لندن برای من به واسطه زبان دانستن بهتر است. اینجا کاری صورت نگرفت. عمل مسافرت این سفر همان حکایت است که خر خسته و صاحب خر ناراضی. من باید متصل مخارج کردی و دوندگی کنم. جواهرهای امانتی هم به حدی گران است که ابداً کسی نزدیک نمی آید. مردم می خندند و نمی گویند چند می خریم. باری شب به راهن نشسته، ظهر جمعه به لندن رسیدیم.
دوستان، در قسمت بعد ما ماجرای سفر از لندن به نیویورک رو بیان خواهیم کرد. با ما باشید.